این جانور کفتاری رخرخ نام دارد و تا 4 سال پیش پژوهشگران او را مرده می حسابیدند. انجمن محافظان طبیعتی تاجیکستان در ناحیه یاوان مکان زیستی او را پیدا کردند و نوار برداشتند. در یکی از این روزها مکان زیستی کفتار رخرخ را پیدا کردیم. ما کامراهای نواربرداری گذاشتیم و نوارهای خوب دسترس کردیم. کفتاری رخرخ را در تاجیکستان گرگ دلتنیز می گویند. مردم تاجیک حیوانی نحسش می پندارند. طبیعت شناسان می گویند این اندیشه باطل باعث کمشمار شدن کفتار شده است. عالمان می گویند کفتار طبیعت را از افلاسی ها تازه می کند. ما باید این حیوان نادر و کمشمار را حفظ و محافظت نماییم. با خوردن مرده حیوانات اول اینکه آن طبیعت را از مرده ها تازه می کند و دوم مانع می شود به پهنگردی برانگیزنده های بیماری های سرایتی در بین حیوانات. طبیعت شناسان می گویند حالا 40 سری کفتار را در حدود ولایت ختلان حساب کردند.